یک مرد 35 ساله زاده تاجیکستان را در شهر سنت پترزبورگ روسیه در پی تیرپرانی از تیرزه ماشین طبقه نیسان المیرا دستگیر کردند. ویدیو این تیرپرانی و بازپرسی مرد دستگیر شده را روز 21 فوریه پلیس پایتخت شمالی روسیه نشر کرد. بنا به اطلاع خدمات مطبوعات ریاست وزارت کارهای داخلی شهر سنت پترزبورگ و ولایت لنینگراد، شب 20 به 21 فوریه یک شاهد حادثه به پلیس زنگ زده خبر داده است که از تیرزه یک ماشین که توسط سینوبسکای نابرژنایا به سمت اودنوی کانال حرکت میکرد از یک آلات مانند به پیستولت تیرپرانی کردند. برای بازداشت قانونشکنها عملیات پریخوت برای انداخته شد و ماشین را کارمندان پلیس در کوچه سالف در نزد بنای رقم 150 پیدا کردند. دو شهروند یکی از کشورهای خارجی نزدیک که یکی 25 و دومی 31 سال داشتند و کارمندان پلیس اقرار کردند که هنگام تجلیل توی یک شناس اونها از داخل ماشین تیر پراند، ولی او در نزد ایستگاه متروی لمانوسوفسکا فرآمد. کارمندان پلیس پیستولت را از داخل ماشین یافته برای تشخیص فرستادند. اکیپاژ دپیس با ایز گرم خود گمانبر شونده را هم که 35 سال دارد دستگیر کرد. گفته می شود در اطلاع پلیس سنت پترزبورگ مرد دستگیر شده ضمن بازپرسی گفت از کار کرده‌اش پشیمان شده است. او در شرح تیرپرانیش گفت که میخواست با این راه عنعنه‌های تویانه را رهایی کند، ولی عنعنه تیرپرانی در روز توی بیشتر خاص مردمان قفقاز شمالی است نه آسیای مرکزی. نسبت به این زاده تاجیکستان بر اساس قسم دوم ماده 213 کودکس جنایتی روسیه با اتهام افباشی پرونده جنایتی گشودند. به او بر اساس این بند قانون همچون جزا جریمه به مبلغ از 0.5 میلیون تا 1.5 میلیون روبل و یا کارهای اصلاحی به مدت تا 5 سال و یا از 3 تا 7 سال زندان تهدید میکند.